بعد از ظهر 27 6 1404 امروز صبح زود بیدار شدیم. صبح زود که بیدار شدیم یه کاری انجام دادیم. ولاگ حیاط کوچولو رو گرفتیم، بعد رفتیم خونه، ناهار رو زدیم، استراحت کردیم. الان میخوام برم روغن ماشین عوض کنم. فقط قبلش گفتم بذار نشونتون بدم که چی شده حیاط کوچولو. نگاه کن.
خب حاضرید ببینید. دیره شد حوضمون. از راه پله‌مونم فاصله داره تقریبا یه متری 40-50 سانتی. بعد اینجا که با این رو به این بره. و از صبح من بیدار شدم، صبح زودم بیدار شدم، اومدم و حوضو ردیف کردیم با منصور و نویان. این شد دیگه تقریبی. حالا میمونه برای سیمان کاریش که اونو یه روز دیگه سیمان کاریش و لوله کشیش یه روز دیگه، چون کف اینجا میخواد چیز شه، سیمان شه و حالا چی بخوره یه دست بشه. سیمان کاری حوضم با سیمان کاری کفچی. آها این نرده ها هم که قسمت اول دیدید، فوکوس شد. نرده ها هم که قسمت اول دیدید تا اینجا اومده. پنجشنبه اینجوری گذشت. از صبح نبودم تو ولاگ روزانه.